به نظرتون چی میشه اگه صبح پنجشنبه ساعت 5 صبح خواب بیدار شی و به این نتیجه برسی که من پنجشنبه و جمعه نمیخوام تو تهران بشینم؟ همین سوال باعث این برنامه است و توی این قسمت میخوام این موارد رو برای شما بگم. سفر 2 روزه و رفت و برگشت به یزد با ماشین، معرفی یه هتل نوساز توی شهر یزد، اینکه قیمه یزدی تا حالا خوردین و اینکه چه مزه‌ایه، پیاده روی زیاد از امیر چخماق بگیر تا کوچه پس کوچه‌های شهر یزد، زیباترین نمای شهر یزد از کافه خانه هنر، پاساژ آریا و پاساژ صدف، رستوران سزار که الان شده امارت وکیل، باغ دولت‌آباد یزد، یه جای خفن پر از سوسمار و گربه و حیوانات مختلف، بزرگترین قنات دنیا برای 2500 سال پیش، حاج خلیفه، خانه لاری‌ها و رستوران خانه رس. سلام، خوش اومدید به این قسمت برنامه وقت سفر که از رادیو فرهنگ پخش میشه. تو این قسمت همونطور که گفتم صبح روز پنجشنبه ساعت 5 صبح ما یه تصمیم گرفتیم که سفری داشته باشیم به هر جایی که میشه و پنجشنبه جمعه تو تهران نمونیم. وسیله این سفرمون چیه؟ سلطان فودکس گل. همونطور که میبینید هنوز آفتاب نزده و مقصد این سفرمون کجاست؟ ما شهر یزد رو انتخاب کردیم. میخوایم سفر 2 روزه داشته باشیم به شهر یزد. من به شما پیشنهاد میکنم که 2 روز کمه برای یزد، چون شما 6 ساعت تو مسیر رفتین و 6 ساعت تو مسیر برگشت. ولی برای من فازش اومد، یهو فاز یزد اومد و گفتیم صبح پنجشنبه حرکت کنیم بریم سمت یزد و فرداش هم برگردیم. پس زدیم به دل جاده و رفتیم به سمت شهر یزد. تو مسیر 1-2 بار بارون خیلی شدید و خوبی زد. خب نکته خوبش این بود که خیلی حال داد، ولی نکته بعدش این بود که ماشین پر گل شد. ما انقدر یهو راه افتادیم به سمت شهر یزد که حتی هتل هم نگرفته بودم و همینجور تو مسیر که داشتم میرفتم چند جا با موبایل هتل هم نگاه کردم و یه جا وایسادم و دیگه 5 دقیقه 10 دقیقه‌ای هتل رو رزرو کردم برای مثلا چند ساعت بعدش که قرار بود برسیم. بین 2-3 تا هتل شک داشتم و در نهایت این هتل رو انتخاب کردم، هتل سیب و نار. خود من هیچ پیش زمینی راجع به این نداشتم، ولی از بین نظرات و عکسایی که دیدم به نظرم جالب‌تر اومد. یه هتل نوساز، فضا و دکوراسیون طراحی قشنگی داشت، یه هویت بصری خاص خودش داشت این هتل. رفتار پرسنل در بعد و ورود بد نبود، خوب بود و ما رفتیم که اتاق تحویل بگیریم. همونطور که می‌بینید یه اتاق نوساز قشنگ با سقف بلند، نور زیاد. اینجا چیزها واقعا دیگه ساعت داشت کم کم 2-3 میشد و وقتی که وسیله‌مون رو گذاشتیم اومدیم پایین رستوران تا نهار سفارش بدیم. معمولا توی هتل‌ها رستوران خوب در نمیاد، یعنی رستوران هتل معمولا چیز جالبی نیستن، ولی اینجا یه فرقی داشت. من بعدا متوجه شدم که اینجا مثل که در ابتدا یکی از رستوران‌های خیلی معروف یزد بوده و چندین سال به عنوان رستوران کار می‌کرده و تو فاز دوم توسعه‌اش به این رسیده که اتاق‌های هتل اضافه شده و فضای هتل به رستوران عملاً اضافه شده. اسم رستورانش زیتون بود و تقریبا میشه گفت شلوغ بود، یعنی خود یزدی‌ها عملاً خیلی اومده بودن واسه این رستوران و به فضای هتل. از اونجایی که خب به نظر رستوران مطمئنی میرسید دلتون نخواد کوبیده گرفتم و یه چیز تو منو دیدم که نظر منو جلب کرد. قیمه یزدی من تا حالا نشنیده بودم و نخورده بودم، به خاطر همین اونم سفارش دادم تا امتحان کنیم. با اینکه دکور رستوران خیلی قشنگ بود و
فضا بزرگ بود و مهمونا هم زیاد بودن، ولی شاید تعداد نیروها به اندازه رستوران نبود. بعد از کلی معطلی بالاخره غذای ما رو آوردن. جای شما خیلی خالی. قیمه یزدی خیلی خوشمزه بود، یعنی نسبت به اینکه یه غذایی که شاید ماها نخوردیم برای خود یزدی‌ها جدید نیست ولی برای ماها جدیده، من خوشم اومد و کوبیدش هم بد نبود. در کل دکور و فضا بسیار خوب، غذا خوب و خدمات معمولی. بعد از نهار سریع اومدیم بیرون و سوار ماشین شدیم. نقشه رو باز کردم. خیلی خوب، نقشه رو باز کردم تا ببینم که به کدوم سمت بریم. برای روز اول اولین مقصدمون امیر چخماق بود. سلام علیکم. یه چیزی من به شما بگم، من خیلی اومدم تا حالا یزد، یعنی فکر کنم تو سفر مختلف 4-5 بار تا یزد اومدم و در حالت عادی الان باید یه سری جاهای دیگه میرفتم. مثلا ما تو این سفر مسجد جامع یزد یا آتشکده ورهورام یا آتشکده بهرام اصلا نمیریم که 100% شما اگه اومدین یزد حتما باید این دوتا رو بریم، یا خیلی جاهای دیگه. به خاطر اینکه میگم توی سفر مختلف تا الان 3-4 بار حداقل من یزد اومدم و خیلی از این جاها رو چند بار رفتم. پس هدف من تو این سفر بیشتر اینجوریه که هر شاید خوشایند بچرخم ببینم که کدوم سمت چه اتفاقی میفته و کجا میرم. بالاخره رسیدیم به امیر چخماق. ماشین رو پارک کردم و اولین جایی که اینجا باید رفت شیرینی فروشی حاج خلیفه علی رهبر و شرکا. برام جالب بود هیچ موقع شیرینی فروشی حاج خلیفه علی رهبر رو اینقدر خلوت ندیدم. وقتی که میایی از حتما باید حاج خلیفه رو که بیای یک بار خرید بکنی و بعدم بری به بازار قدیم. خریدمون رو گذاشتیم توی ماشین و با ماشین رو افتادیم رفتیم توی کوچه پس کوچه‌های شهری یزد. یکی از خوبی‌های ماشین کوچیک اینه چون عمرن فکر نمی‌کنم خیلی از ماشینا به راحتی بتونن توی این کوچه پس کوچه‌ها بچرخن. قسمت اینجوریه یه ذره، یعنی من چون تقریبا شاید بگم 3-4 بار سال یزد اومدم، خیلی مثل دفعه اول برام جذاب نیست، ولی در کل شما این هوا رو ببینید، حالا این فضا رو ببینید، حالا از اینجا مثلا حاج خلیفه خریدی داری میخوری، سوغاتی هم گرفتی، بعد میری این بر حالا بستنی رو پیشنهاد نمیکنم اینجا بخوری، ولی مثلا دیگه تو این فضا میچرخید، چی از این بهتر میخوای دیگه. تقریبا صبح هم اراده میکنی پاشی یزد باشی، بعد از اون اینجایی، این دیگه بهترین حالته و به خاطر همین پیشنهاد میکنم. حالا بریم تورم یه نگاهی بندازیم، فرصت داریم. چون این ماشین پارک کرده بودیم راحت میتونستیم بریم تو کوچه پس کوچه‌های شهری یزد بچرخیم. همونطور که داشتیم می‌دید هنوز هم ماشین هم میتونید قرار که اونا رو بیاد و پیشنهاد میکنم حتما با ماشینه مثلا رنو تالیسمان اینا بیاین که قشنگ گیر کنید. یعنی یزد این شکلیه، شما دارید راه میرید یا یه جایی میره به مغز زمین میرسه و هیچ کسی هم کاری نداره.
اینجا مثل که آب انباره، خدمتش هم به سفر میرسه، درش هم بازه، بولیدش هم آمیز و شروع کردیم به قدم زدن توی این کوچه پس کوچه هایی که انقدر انرژی خوبی دارن. و وقتی اینجا راه میری، اول اینکه کلی رمز و راز دارن، دوم اینکه حداقل برای من که این شکلیه احساس میکنی وارد یه دنیای دیگه شدی. روی گوگل مپ من زده بودم میخواستم کافه رستوران ترمو تورنج رو پیدا کنم. بالاخره کافه ترمو تورنج رو پیدا کردیم، ولی مثل که نمیدونم چجوری یه تایم انگار بسته بود، رفته بود و برگرده. پس دیگه ما دیدیم وقت رو تلف نکنیم و باز ادامه دادیم تا بریم یه کافه دیگه پیدا کنیم. همینطور که قدم می‌زدیم مثلا توی یکی از کوچه‌ها که گم شده بودیم اینجا رو پیدا کردیم، کلی صنایع دستی قشنگ تولید کرده بود. حسابا همینجور قدم بزنید توی این کوچه‌ها. کافه الیبی یا الیبی. بالاخره نزدیکای غروب بود که به صورت خیلی اتفاقی از جلوی کافه رد شدم به اسم کافه خانه هنر و یهو یادم اومد که من شاید حدود سال 91 اینا با مسافرای غیر ایرانی اومده بودم اینجا و ویو بسیار خوبی داره، نمای خیلی خوبی داره به شهر و گفتم خوبه، هم چون هوا خیلی سرد بود میتونستیم یه چای گرم بخوریم و همین که غروب خورشید رو در شهری از این نمای زیبا ببینیم. دوستان عزیز، چون الان زمستون هستیم هوا خیلی سرده و خیلی کوتاه میگم اینجا که الان واسه کافه هنره. من فکر میکنم آخرین باری که اومدم اینجا همون 8 سال پیش بود و خب تو بافت تاریخی هستیم. اینجا میتونید بیایید حتی اگه چیز نخواهید سفارش بدیم مثلا حالا 15 تا فقط عکس بگیریم، مخصوصا این تایم، مخصوصا در غروب بهترین زاویه داره واسه فیلم گرفتن، عکس گرفتن و خیلی مورد علاقه خارجی هست که هر موقع ما میایم اینجا هستن. حتی الان که خیلیش میگم مسافر کمتر شده و دیگه بریم من فقط یک چای بخوریم که گرم شیم مثلا لذتش رو ببریم. شیرینی کرونا. نمیدونم چرا یهو فازش اومد و گفتیم بریم یکی دو تا از پاساژهای شهر یزد رو ببینیم. شاید چون من هر موقع که اومده بودم با مسافرایی که بودم خیلی اهل خرید توی پاساژ نبودن، یعنی خارجی‌ها معمولا دوست دارن بازارهای خیلی سنتی رو ببینن. پس پستش روی گوگل مپ اومدیم این پاساژ آریا. یه ذره چرخیدیم، خیلی چیز خاصی نداشت و بیشتر انگار پاتوق بچهای نوجوان یزدی بود که خیلی همشون خوش تیپ و باحال بودن. پس دوباره جستجو کردیم، نزدیک اینجا پاساژ صدف رو برامون پیدا کرد که به نظر بزرگتر میرسه. هر جایی که آدم میره یه چیزایی میبینه که واقعا جای دیگه ندیده. توی یزد من این دیدم. فلسفه‌اش اینه که میگه که خب یزد شهر کبیریه، اینجا برای قطره آب میخوان اهمیت بهش بدن و آمدن. یه چیزایی داخل شهر هستش که یه نیه شما این دستگاه این شکلیه، نیو داخل دستگاه میذارید
آب میخوریم و بعد میگه که وقتی آب خوردن تموم شد دستگاه این شکلی باز کنارش شد. اینو وقتی میذاریم نی میره داخل اونجا، میگه که نی رو سوراخ میکنه که دیگه استفاده نشه و چند قطره آبی هم که توی نی مونده داخل اونجا باز برگرده معلوم نیست کجا بخواد بره. ولی خب این هم چیزیه که من جایی تا حالا ندیده بودم. از پاساژ که اومدیم بیرون یه المان جالب بود. میدونستیم به شهر یزد میگن شهر دو شرخه ها، چون خیلی هستن از مردمی که با دو شرخه تردد میکنن توی این شهر. دیگه کم کم داشت وقت شام میشد و ما طبق سرچی که کردیم توی گوگل دیدیم یکی از رستوران‌های خوبی مثل شهر یزد که ریت خیلی بالایی داشت رستوران ریواس بود. من حقیقتا رفتم پیاده یه ذره نگاه کردم، من بیرون رفتیم بالا و خیلی ما رو نگرفت. ما یه چیزی یادم اومد 3-4 سال پیش ما یه سفر یکی دو روزه مثل همین دفعه اومده بودیم یزد و یه رستورانی ما غذا خورده بودیم به اسم رستوران سزار. پس گفتیم با اینکه چند سال گذشته باید این رستوران رو پیدا کنیم. بالاخره پیداش کردیم. اون جایی که می‌بینیم همون رستورانی بود که ما غذا خورده بودیم که خدا رو شکر مثل که برکت داشته و حالا رستوران کرده بود تبدیل به سوسیس کالباس فروشی و ساختمان روبرویش که ساختمان چند طبقه بود رو گرفته بود و تبدیلش کرده بود به یه سری رستوران به اسم امارت وکیل که هر کدوم از طبقات یک تم رستوران داشت و حالا رستوران سزار شده بود اسم یکی از طبقات این مجموعه و رستوران دیگه به مثلا تم عربی و تم ترانه‌ای و غیره و غیره بهش اضافه شد. بالاخره این رستوران سزار پیدا شد. ما فکر می‌کنم 4-5 سال پیش بود که اومدیم، دقیقاً روبروی همینجا بود. اصلا اینا رو توضیح میدم. اشتباه کردم، می‌خواستم یه چیزایی رو بگم که یادم اومد اصلا ما قبلش بگم. فضای رستوران خیلی خوب. یه دونه سالاد سزار سفارش دادیم و یه پیتزا. کیفیت غذا هم مثل قبل بود و کیفیت خوبی داشت. جای شما خیلی خالی. بعد از خوردن شام برگشتیم هتل و گفتیم که بریم کافه هتل رو امتحان کنیم. یه فضای باز بسیار خوب، گربه‌های با نمک ها تمام مدت دور بر ما بودن. قیلون سفارش دادیم، چای سفارش دادیم، نشستیم. بچه‌های یزد تو حال نمیشه فیلم گرفت، ولی خب تولد گرفته بودن. کلی خوشحالی و فضای خوب و انرژی خوب و کلا فضای کافه هتل سیبونار یه فضایی بود که خیلی میچسبید بخواین دوره همی داشته باشین و جمعیتی بیاین. فضا باز، بخاری روشن، بچه‌هایی هستن که اهل اشغال. روز دوم سفر ما شروع شد و طبق معمول اومدیم پایین که صبحونه هتل ببینیم چه شکلیه. برای صبحونه ببینیم یه تایم گذاشته بودن مثلا بین ساعت 8 تا 10. ما تقریبا ساعت 9:30 اینا اومدیم پایین برای اینکه صبحونه رو بخوریم. و یه چیزی که جالبی که من دیدم این بود که اکثر ظرفا خالی بود. وقتی که به مسئول سالن گفتن که ما مهمون زیادی داشتیم و اینا اومدن و خوردن و تموم شده خیلی از اینا. ما گفتم چرا شارژ نمی‌کنیم؟ که خب مثلا شاید یکی دوست داشته باشه ساعت 9:30 بیاد، یه تایم میذاریم باید تمام مدت شارژ بشه. متاسفانه خیلی میگن از نظر پرسنل هنوز جای کار دارن، از نظر خدمات جای کار دارن. هتل خوبیه ولی شب قبلش یه کم سر صدا هم توی صدای یعنی اتاق اطراف میومد. شانس ما بود البته یه جورایی، ولی یه گروهی مثل که از اینه که انگیزشی میان و کار انگیزشی میکنن و تورای انگیزشی و اینا، خیلی آدمای بی‌فرهنگ بودن. تمام مدت سر صدا کردن، شاید تا ساعت مثلا 1 و 2 صبحونه هم گفتن به این شکل اومدن غارت کردن. ولی خب وظیفه هتل بود به نظر من اینو تامین کنه و شارژش کنه. به هر حال
فضای رستوران همونطور که می‌بینی فضای قشنگ. اینجا هم یه کافه دیگه ایه که توی لابی هتله و میتونی ازش استفاده کنید. دیگه من تصفیه حساب هتل رو انجام دادم و چمدونامو طبق معمول امانت گذاشتم پیش هتل تا بریم به سمت باغ دولت‌آباد یزد. اولین جایی که امروز می‌خوایم ببینیم باغ دولت‌آباد یزد. یه باغ تاریخی که تو دوره افشاری ساخته شده. یه فضای خیلی آروم و خوب برای پیاده روی، قدم زدن، ساختمان‌های زینتی، حوضچه‌ها. و جالبه که بدونید بادگیر اینجا بلندترین بادگیر جهانه. بعد از باغ دولت‌آباد اومدیم به سمت بافت تاریخی یزد دوباره. من واقعا اگه برم کنیم دوست دارم ساعت‌ها اینجا فقط بچرخم و راه برم. این وروجک رو فقط نمی‌کنم. توی قدم زدنمون که واقعا دیگه داشت به صورت رندوم انجام میشد، یعنی فقط میچرخیدیم کوچه ها رو تا ببینیم و هر سمتی که میچرخیدیم چیزای جدید میدیدیم. یه جایی رو بهش برخوردیم که دیروز هم فکر کنم از جاش رد شده بودیم، نمایشگاه سوسمارهای زنده نوشته بود اسمش رو و گفتیم بریم داخل ببینیم چیه. من تا حالا با اینکه میگم 3-4 بار اومده بودم یه از هیچ موقع این جا رو ندیده بودم. وقتی داشتیم وارد میشدیم یه هزینه بابت بلیت دادیم که به ما گفتن این هزینه کاملا برای نگهداری حیونا هزینه میشه و وقتی رفتیم داخل واقعا سورپرایز شدیم. اصلا انتظار یه همچین فضایی رو نداشتیم و حیوانات مختلف، پرنده ها، گربه ها، سگ ها، سوسمارها. این فضایی که می‌بینیم و بیشتر اینجا فیلم گرفتم فضای حیات وسطه، ولی تمام اتاق‌هایی که دور این حیات هستن شامل آکواریوم های مختلف، خزندگان مختلف، مارهای خاص، خزندگان خاص، سوسمارها غیره غیره، بعضیاشون خیلی کمیاب و چند نفر بودن که با اون لیدر تمام این فضاها رو برای ما توضیح میدادن. ولی از فضاهای دیگه اصلا فیلم نگرفتم چون با بچه‌ام که صحبت میکردم اونم نظرشون همین بود، فقط فضای بیرون فیلم بگیریم، به خاطر اینکه کسانی که میان به یزد و میخوان بازدید کنن بیان و ببینن این فضاها رو از نزدیک. این آقایی که میبینید عزته و اینجا به عنوان نمایشگاه سوسمار زنده عزت بیاد بغل من
من تا حالا اینجا رو نشیده بودم، نه کسی مثلا توی اینترنت دیده بودم بذاره، ولی خب به هر حال 100% میارزه که بیان همینجوری که داریم صحبت کنیم بریم سمت میمونه. 100% میارزه که بیان. گونه‌های مختلف خزنده ها، مال ها هستن اینجا. این میمونه چند روزه که اینجا این میمونه مثل قرار بده و یکم داره میترسه از اینا. این فضای باز همه حیوان آزادن، یعنی همین بالا یه سیسمار غیره. یه فضای داخل هم خب مارهای سمی هستن، مارهای غیر سمی هستن، سیسمارها هستن. اونها رو تور لیدر یا حالا کسی که توضیح میده میاد براتون، یعنی هستن بچهای اینجا خودشون میاد برای شما توضیح میدن همه اطلاعاتی لازمه بدونید. و سگا گربه‌ها با هم کنار این هست با من تا آخر این. سلام. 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 بعد از دیدن خانه سوسمارها و به کمک گوگل مپ ما رفتیم به سمت خانه لاریها و بالاخره اینجا رو پیدا کردیم و یک بناییه که در دوره قاجار ساخته شده و به نظر من خوبیش اینه که شما میتونید معماری خانه‌های کویری رو توی این سازه ببینید که این خونه 6 باب داره که دقیقاً معماری کویری توش رعایت شده. باز مثلا یکی دیگه از جاهایی که آدم از دور نگاه میکنه میگه خب قشنگه من برم بچم، ولی وقتی میای ادامه میدیم داخل میبینی اینجا اتاق بادگیر بوده و این جایی که این سمت اتاق زیری بخشی بوده که زیر بادگیر بوده و میبرن اینجا میشستن و باد خنک داره از بالا میاد روی سر صورت و بعد از دیدن خانه لاریها باز پیاده رفتیم تو همین کوچه پس کوچه ها به کمک گوگل مپ تا رسیدیم به میراث جهانی قنات زارچ. سلام. یکی از مهمترین قنات‌های ایران، قناتی که 2500-3000 سال قدمت داره و طول 83 کیلومتر طولانی ترین قنات جهانه. شاید بشه گفت این قنات و قنات‌های از این سبک که توی اون دوره و با علم اون دوره ساخته شده میتونیم بگیم رگ‌های حیاتی این شهر هم. مثلا دلیل وجود شهرهای با قدمتی مثل یزد این هوشمندی و این اتحادی بوده که 83 کیلومتر تونل ساخته. نمیدونم ویدیوی سفر ما به ایروان دیدی یا نه، من لینکش رو بالا میذارم، ولی توی قسمت سوم برنامه‌ای که به معرفی شهر ایروان میپرداخت ما توی قسمت سوم رفتیم به یک جایی که تونل‌های زیرزمینی بود، اون هم با دست کنده شده بود و زیر زمین رفت. چیزی که جالبه این قنات وقتی ما اومدیم برعکس اونجا که اصلا خسته نشدیم رفتیم پایین اومدیم، اینجا واقعا خسته شدیم ولی میارزید دیدنش. قناتی که الان ما داخلش هستیم اینجا حالا فضاهایی که به حساب درست شده که آدم ها بودن و حالا چهارپاها رو می‌بینن داشتن این داستان ها، ولی مسیر خونه قنات که تونل و باریک باید بریم پایین بریم سمت انتهای این قنات به اینجا میرسه که این جایی که میبینیم که هنوزم آب الان جریان داره داخلش. برای کودکان اینجا فقط یک تونل و یک چاهیه که خیلی عمیق و بلنده، ولی برای کسانی که نفس حواس بزنه بخاطر این پلاشه، برای کسانی که میتونن درک کنن اینجا رو ساله های سال تلاش و کار و خاک برداری با دست خالی و کوشش مردم این سرزمین یزده که تونستن آب رو از 85 کیلومتر مرتبه بکشونن تا اینجا تا بتونن تمام اون جای دیدنی که حالا ما این سری رفتیم و نرفتیم. خب اون زمان اینجوری نبوده که آب وسط کویر بیابی
و تمام آبی که داخل حوض‌ها جریان داشت و مردم هم میتونستن از آبادانی که اینجا اتفاق افتاده به خاطر همین غلط‌ها و چاهایی که زدن. هر کشور و هر شهری یه سری چیزهای خاص خودش داره. یکی از چیزهای دیگه‌ای که خاص یزد بود این زمان شمار چراغای قرمزشون بود که به صورت ساعت شنی بود و فقط فکر کنم در اینجا من دیده بودم. بعد از دیدن قنات ما دیگه تقریبا ساعت 2-3 شده بود و باز دوباره وقت ناهار. یکی از جایی که دیشب وقتی داشتیم پاساژهای مختلف رو میچرخیدیم توی مسیر چشممون خورد یک رستورانی بود به نام خانه رس که هم معماریش به نظر ما خیلی جالب بود، هم به نظر می‌رسید یعنی ریتی که توی گوگل گرفته بود غذای خوبی هم باید می‌داشت. فضای رستوران خیلی فضای خوبی بود، پرسنلش خیلی خوب و حرفه‌ای بودن و جای شما خالی. ما تقریبا معمول سالاد سزار و شیش لیگی که برای ما با شمشیر آوردنش. جای شما خالی، طعم غذا خوب بود و ما دیگه راه افتادیم به سمت تهران چون باز دوباره 6 ساعت باید تو مسیر می بودیم تا به شهر تهران برسیم. بعد از گذراندن چندین ساعت توی جاده بالاخره نزدیک تهران بودیم و اینجا هم اومدیم توی مجموعه بین راهی مهر و ماه یه چرخی زدیم و یه شام خوردیم و دیگه رفتیم به سمت تهران. اینجا هم سفر 1.5 روزه 2 روزه ما به شهر یزد به پایان میرسه. حتما برام بنویسین که آیا به نظر شما میارزه 2 روز ما بخوایم از تهران تا یزد بریم، 6 ساعت تو مسیر رفت باشیم، 6 ساعت تو مسیر برگشت باشیم؟ من خودم میگم سفر بعدی نبود، یعنی اینکه پنجشنبه صبح راه بیفتی و جمعه شب برگردی، ولی برای دفعه بعدی اگه بخوام بیام حتما یک مسیر 6 ساعته رو 3 روزه یا 4 روزه میام. مرسی از اینکه این برنامه هم دیدین. در اینجا یه سفر دیگه بهتون پیشنهاد داده میشه و میتونین پلیلیست کامل برنامه وقت سفر رو ببینید که سفرهای ما به شهرها و کشورهای مختلف اینجا قرار میگیره. ممنون از شما که لایک و سابسکرایب میکنید و با این کار خیلی به ما کمک میکنید. آلبرت کامو میگه سفر کمک میکنه شما با خودتون آشتی کنید. همیشه با خودتون آشتی باشین. خداحافظ.